سلام دوستای عزیزم، امیدوارم مثل همیشه حالتون خوب باشه. همونطور که قولشو داده بودم تو این ویدیو به یه منطقه لوکس در غرب تهران اومدیم. اینجا باملنده که در کنار دریاچه چیتگر قرار داره و یکی از پاتوقای خوب و لاکچری تهران به حساب میاد. پس تا آخر ویدیو همراه من باشید و ممنون میشم اگه نظرتون رو در مورد ویدیو بنویسید و با لایک ویدیو از من حمایت کنید. باملند یه مجموعه تفریحی لوکس در غرب تهرانه که طرفدارای زیادی داره. خصوصا گردشگرای زیادی از کشورهای مختلف به اینجا میان. اینجا میتونید بهترین کافی شاپ ها و رستوران های تهران رو پیدا کنید و از امکانات زیادی که داره مثل شهربازی، قایق سواری، ماهیگیری، دوچرخه سواری و غیره لذت ببرید. اینجا ورودی پارکینگ باملنده که تو قسمت جنوبی مجموعه قرار داره. این اتاقه که روبرو هم کارواش مجموعه است. ساعت کاری پارکینگ هم همه روزه از ساعت 9 صبح تا 1 شبه. باملند اولین مرکز خرید خطی ایرانه و طراحی اون ترکیبی از معماری ایرانی و اروپاییه. در سال 2018 هم برنده جایزه بین‌المللی معماری شده.
مجموعه باملند از 12 ساختمون 2 طبقه ساخته شده که طبقه همکف و طبقه اول اون به کافه و رستوران اختصاص داره. طبقه زیر همکف هم بخش تجاریه که اکثرا فروشگاه‌های پوشاک هستن. یا خوشبختانه نزدیکترین ایستگاه مترو به اینجا ایستگاه مترو چیتگره که بعد از اون باید از طریق تاکسی و یا اتوبوس به باملند برسید. اگه هم خودروی شخصی دارید میتونید روی لینک آدرس که توی قسمت دیسکریپشن گذاشتم کلیک کنید و به راحتی مسیریابی کنید. باشه ما میایم دوستان عزیزم لطفاً از طریق کامنت ها با من در ارتباط باشید و نظرتون رو در مورد ویدیوها بنویسید. حمایت شما باعث دلگرمی ماست و به من انگیزه و انرژی میده. اگه هنوز عضو کانال نشدید لطفاً دکمه سابسکرایب رو لمس کنید تا روزای بعد به مکانهای توریستی بیشتری سفر کنیم و قدم بزنیم.